ترسیم کمان. ما میخوایم یک کمان رسم کنیم. از قبل من اجزا و مشخصات کمان رو تعریف کردم براتون، قشنگ مشخص کردم که ببینید چه اتفاق میفته. اون خط که ضخامت بیشتر داره کمان منه. هر کمان یه سری خصوصیت داره، یه سری اشیا داره. کمان من یه استارت میتونه داشته باشه که نقطه شروعه، یه اند میتونه داشته باشه که نقطه انتهای کمانه، که این دوتا میتونه بالعکس باشه، بستگی به کلیک من داره از کجا شروع شده باشه. یه کمان میتونه یه سنتر مرکز داشته باشه، چون کمان اگر امتداد بدیم یک دایره کامل میشه، پس یه مرکز سنتر داره. کمان من میتونه یک شعاع داشته باشه به اسم رادیوس، میتونه داشته باشه. کمان میتونه یک زاویه داشته باشه بین نقطه ابتدا و انتهاش که بهش میگن انگل. حالا هر زاویه میتونه داشته باشه، حد اکثر 360 درجه. کمان من یه طول داره، چون طول مستقیم کمان، نه طول منحنی کمان، طول مستقیم کمان داره. و یه دایرکشن تعیین میکنه که آقا جهت کمان قوسش به بیرون باشه یا به داخل، میتونه به داخل باشه. این اشیاء یک کمانه. من از قبل براتون تهیه کرده بودم که شما راحت تر بتونید چیکار کنید، تشخیص بدید. خب کمان جاش اینجا هستش. من میتونم تمام اشیا ببینیم، من میتونم کمان رو طوری بکشم که 3 نقطه‌شو دارم، ابتدا انتها و اندشو دارم. ببین تمام اینا مشخصه، دونه بدونه اینا تماما مشخصه. ابتدا انتها دایرکشن، ابتدا انتها شعاع، ابتدا باشه مرکز، ابتدا انتها و الی آخر. پس این کمان حالت مختلف داره. خب حالا برای اینکه بهتر درکش کنید، من یه کمان با یکی از اشکال رسم میکنم. لاین ات ساین، طول به فرض مثال 40 در زاویه 0. معذرت میخوام ات ساین نگرفت، یو اینتر. ات ساین 40 در زاویه 0. ات ساین 60 سانت، حالا 60 حالا هر واحدی، در زاویه 90. ات ساین 40 در زاویه 180. ببخشید اشتباه زدم. ات ساین 40 در زاویه 180 و اینتر و کلوز اینتر. خب من یک 4 ضلعی رسم کردم. این 4 ضلعی رو میخوام آرک بکشم. آرک دستورش همون آرک، کلید میانبرش هم حرف اولشه، منتها بهتره به جای از دستور زیر مجموعه از اینجا استفاده کنیم، خیلی راحت‌تر نمایش داده. اولین گزینه‌اش تری پوینت، کمان طوری ترسیم کن که از 3 نقطه رد بشه. خب مشخصه، نقطه اول، نقطه دوم و نقطه حالا سوم که هر جا میتونه باشه. این حالت اول دلیتش میکنم. حالت بعدی ابتدا دارم، مرکز دارم، انتها دارم. شد ببینید اینجا توی مثالم خودش تو شکل مشخص کرده. ببینید ابتداشو، انتهاشو، مرکزشم که تعیینه. خب بعدی ابتدا، مرکز، زاویه. ببینید حالا با هر زاویه بله من از این استفاده میکنم، ابتدا، انتها، دایرکشن. منتها اول باید ابتدا مشخص کنم، انتها بعد جهت. ابتدا اینجا باشه، میدم اینجا باشه، انتها اینجا. حالا جهتش چند درجه؟ به طرف بالا 90 دیگه. میتونم رو اند اینجا کلیک کنم، میتونم بزنم 90، فرق نمیکنه. اینجا دوباره استفاده میکنم، ابتدا انتها دایرکشن، ابتدا انتها دایرکشن. ببینید ولی از این حالت نمیتونم الان جهت رو مثل همون بدم چون زاویه رو نمیدونم. پس اسکیپ، مجددا از اول. ابتدا رو پایین میدم، انتها و دایرکشن هم میشه چی؟ باز دوباره 90 درجه. ببینید من تونستم با استفاده از این تکنیک یه حالت گنبد مانند ایجاد کنم. این دستور کمان بود. در ضمن آخرین زیر مجموعه کمان اسمش هست کانتینیو که در امتداد آخری رسم میشه. کلیک میکنم، ببینید ادامه آخرین کمان میتونی چیکار کنی؟ ادامه بدی. فقط یه نقطه انتهایی سوال میپرسه. ببینید اینجا کلیک، باز مجدد اگه بزنم ببینید انتهای آخری. همینطور میتونم چیکار کنم؟ اینو دور بزنم، هر طور که دوست داشتم ادامه بدم. خب یه تمرین میخوایم با هم دیگه داشته باشیم، یه تمرین کمان. من به فرض مثال میخوام بیام یه درب روی یه ساختمون چیکار کنم؟ رسم کنم. یه لاین میزنم. خب لاین به فرض مثال @،
200 در زاویه 0 ادساین 20 در زاویه منهای 90 ادساین 200 در زاویه 180 و کلوز. فرض می‌کنیم این یه تیکه دیواره. خب من میخوام این توی دیوار یه دربی با دهنه 90 تا حالا 90 سانتی متر، فرض می‌کنیم واحد ما سانتی متر. پس یه لاینی از یه نقطه شروع میکنم، به اینجا عمودش کن. خب باز دوباره میتونم بگم آقا یه لاین بکش از اینجا، یه لاین از این مرکز ادساین 90 در زاویه 180. خب بعد حالا میتونم همونو چیکار کنم، عمودش کنم به بالا و یا عمودش کنم از همینجا به پایین، فرق نمیکنه. این وسط رو حذفش کنم، دلیت. خب دستور تریم کلش رو انتخاب میکنم و اینتر، این دوتا رو هم حذف کنم. لاین از مید ادساین 5 در زاویه 180 درسته، میرسونم برمیگردم روش، دوباره ادساین 5 در زاویه 0. خب من دهنه رو 90 تا گرفتم، 2 تا 5 تا کم شد، پس 80 تا میمونه. حالا میگم ادساین 80 در زاویه 90. خب و خارج میشه. انتخاب اضافی ها رو چیکار کنم، حذف کنم. اگر خواستیم من یه در تو ساختمانی، نقشه کشی ساختمانی استفاده کنم، 2 تا 5 تا نماد چهارچوب درب هستش و این 80 که اینجا ما بین باقیمون نماد لنگه درب هستش. الان من میتونم استفاده کنم از آرک، بگم آقا چیکار کن شما، ابتدا انتها جهت، ابتدا انتها جهتم که 0 و اینتر. ببینید این یه درب ساختمانی بر من ایجاد کرد که به این سمت باز میشه. این با استفاده دستور آرک بود. این کاربرد دستور آرک. خب حالا میخوایم بیایم یکم طراحیمون رو قوی تر کنیم. میریم سراغ دستورات بعدی.